سیگنالار یکی از جدیدترین و خفن‌ترین تکنولوژی‌های ارتباطی که با اون میتونید ارتباط ریل تایم بین سرور و کلاینت یا کلاینت ها به یکدیگر داشته باشین. بریم که تو این ویدیو معرفیش بکنیم، با ما همراه باشید. خب اما اول ببینیم که سیگنال آر چطور کار میکنه. نکته اولی که هست اینه که بگم سیگنال آر یک ارتباط دو طرفه بین کلاینت و سرور یا کلاینت به کلاینت ایجاد میکنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما وقتی کلاینتتون یک ارتباط زد با سرور سیگنال آرمون، هر موقع که نیاز بود از طرف سرور میتونیم سمت کلاینت پیام بدیم یا هر موقع نیاز بود از سمت کلاینت میتونیم به سرور پیام بدیم. این دقیقاً برعکس API. API چه شکل بود؟ API وقتی یک پیام می اومد سمت سرور، حالا گت بود، پست بود یا چیز دیگه، و سرور اونو پاسخ میداد و تا زمانی که کلاینت یک ریکوستی سمت سرور نمیفرستاد، سرور هم هیچ پیامی ارسال نمیکرد. ولی سیگنالار دو طرفه هست این ارتباطش. یعنی کافیه شما چند تا کلاینت رو با سیگنالار به هم وصل بکنید، هم این کلاینت اینجا هم این کلاینت اینجا میتونه یه پیامی سمت سرور بفرسته و سرور جوابشو بده یا 10 تا جوابشو بده، یا میتونیم مثلا این کلاینت یه پیامی بفرسته و این پیام بره سمت دوتا کلاینتمون بشینه. ما هر سه تا سناریو ارتباط کلاینت به سرور، سرور به کلاینت یا کلاینت به کلاینت ها رو توی این ویدیو بررسی میکنیم. با ما همراه باشید. خب حالا که فهمیدیم سیگنالار چطور کار میکنه، یه ذره ریزتر میشیم و ببینیم که توی سرور ASP.NET Core سیگنالار چطور میتونیم پایه‌گذاری بکنیم. نکته اول و مهمی که توی سیگنالار شما باید بدونید اینه که سیگنالار با یه چیزی به نام هاب کار میکنه. یعنی همه ارتباط های این کلاینت ها همشون باید وصل بشن به یه هاب. شما اولین کاری که میکنید یه دونه هاب باید درست بکنید، تنظیماتش رو انجام بدید و این کلاینت ها به این هاب وصل میشن. و شما مثلا توی پیج های دیگه‌تون اگر خواستید به کلاینتاتون پیام بفرستید به عنوان سرور، باید از طریق این هاب بفرستید. پس همه ارتباط ها برمیگرده به این هابه. حالا میریم ببینیم که هاب چطور کار میکنه. خب من یک سرور بلیزوری دارم اینجا، پروژه دیگه هم داره که بعدا بهش میرسیم. من این سرور رو رام میکنم. ببینید که یک سرور بلیزوری سرور هست. بلیزور چون مبناش و ریشش روی سیگنال آر بنا شده، ما عملا اینجا سیگنال آر رو داریم و میتونیم ازش استفاده بکنیم. چطور کار میکنه؟ گفتم سیگنال آر اولین کاری که ما براش انجام بدیم اینه که هاب درست بکنیم. شما میتونید 10 تا هاب داشته باشید برای کارهای مختلف توی سرور. پس حداقل یه هاب باید داشته باشیم. پس میایم توی پروژه بلیزورمون یه راست کلیک میکنیم. اما هاب چیه؟ هاب چیزی نیست جز یک کلاس. پس هاب چیز خاصی نیستش. میگه اد میکنم، یه کلاس اد میکنم به نام my signal r هاب. فرق این کلاس با کلاس های دیگه چیه؟ از یک کلاسی به نام هاب ارث میکنه. هاب توی using Microsoft ASP.NET Core Signal R. الان این کلاس ما سیگنال R.Hub من تبدیل شد به یک هاب سیگنالاری. اوکی؟ تا اینجا اوکی. حالا میرم توی فایل پروگرامم. اینجا حالا باید تنظیم کنم، بگم من الان یک هابی دارم، آقای سیگنالار، آقای ASP.NET Core، آقای C#. من الان یه هاب دارم، میخوام باید سیگنال آر را بندازم. چطور این کار میکنم؟ خیلی ساده. میگم app.map hub، میگم map hub، میگم map hub کن. حالا میگه اون کلاس سیگنال ها یا کلاس اون هاب تو به من بده. کلاس من چیه؟ my signal hub. و بعدش میگه اون آدرسی که کلاینت ها برای وصل شدن به این هاب نیاز دارن رو بهم بده. من روی چه آدرسی، روی چه آدرس سایتی این هاب رو اندازه بکنم؟ من میگم توی آدرس مثلا سیگنال آر اینو رو اندازه بکن. یعنی الان هر کلاینتی خاص به سرور من وصل بشه، باید ته آدرس وبسایتم این سیگنال آر هاب رو بزنه تا بیا سمت هاب من و این ارتباط صورت بگیره. تمام کانفیگ من انجام شد.
خب الان سیگنال ها رو من راه اندازی کردم. حالا سناریوی اول، توی سناریوی اول ما میخوایم از سمت سرور سمت کلاینت یه پیامی بفرستیم و میخوایم این پیام هم به صورت ریل تایم و سریع باشه که ببینیم چی اتفاق میفته. هدف من چیه؟ من اینجا میخوام سمت سرورم، یعنی سمت بلیزرم، میخوام یک رنگی رو انتخاب بکنم و به صورت ریل تایم سمت کلاینت هم اون رنگ اعمال بشه. میریم که انجام بدیم. اول میایم تو پیج ایندکسمون، اینجا توی پیج ایندکسمون هلو ورلد رو ور میداریم، یه دونه اینپوت میذارم، اینپوت تایپش رو میذارم کالر، یعنی یه اینپوتی باشه که رنگ بتونیم انتخاب بکنیم و اینو خب قاعدتا باید به یه چیزی بایند بکنیم دیگه. من کد بیهایند پشتش رو درست میکنم، یه دونه استرینگ میذاریم به نام selected color، میام به این بایندش میکنم، میشه bind selected color. الان هر موقع کاربر اومد رنگ رو انتخاب کرد میاد میشینه کد هکسش توی این. هر میخوام توی سرور رنگ رو انتخاب کنم توی کلاینت اعمال بشه از طریق سیگنال R. اوکی تا اینجا اوکی. حالا میریم سمت کلاینت. نه بذارید همینجا اول انجام بدیم دیگه. وقتی انتخاب کرد، حالا من این رنگرم اینجا نشون میدم که چی هست که بدونیم کدش چنده. اینجا میذارم h1 selected color. اینجا هر موقع رنگ انتخاب شد این تو این چیزه به ما نشون میده، تو این استرینگ. اینجا الان این سلکت به من اینجا میزنم، ببینید تا وقتی ببینید این رنگ رو انتخاب کنم تا وقتی که من یه بار اینجا کلیک نکردم این کد تغییر نمیکنه. میخوام اینو ریل تایمش بکنم توی بلیزر. چطور باید این کار انجام بدم؟ توی اینپوتم میگم بایند کن، ایونتشو میذارم آن اینپوت، یعنی به محض این که تغییر کرد میاد استرینگمو تغییر میده. الان این آپدیت استرینگ هم به صورت ریل تایم شد. ببینید به محض اینکه تغییر میدم اینجا اعمال میشه. حالا میرم سمت کلاینتم که در اصل این یک پروژه دات نت ماوی هست. من این ماوی رو اجرا میکنم، شما ببینید ماوی هم کامل خامه، یعنی هیچ تغییری من توش اعمال نکردم. ببین این کلاینت دات نت ماوی من اوکی. من میخوام هر موقع رنگ انتخاب شد توی این کلاینت دات نت ماوی من این سیاهی پشتش رو میبینید، میخوام این رنگ رو این اعمال بشه. خب میریم سمت دات نت ماوی. من اینو بزنم که اینجا ماوی باشه. میریم توی مین پیجمون، توی ورتیکال استک لیاوت هم من یه نام میذارم x.name اسمشو میذارم vertical stack. اوکی. توی کلاینتاتون شما بخواید سیگنال رو کانفیگ بکنید باید یه نوگت پکیجی به نام سیگنال آر کلاینت رو نصب بکنید. سیگنال آر رو من اینجا سرچ میکنم، یک پکیج هست به نام این مایکروسافت ASP.NET Core سیگنال آر کلاینت. من اینو نصب میکنم توی کلاینت. الان من توی دات ماوی هستم، این الان نصب شد. وقتی که شما نصب کردید توی کدتون دیگه یه چیزی رو میشناسه به نام هاب کانکشن. یه کلاسه، من اینجا میسازمش هاب کانکشن. الان یه کانکشن دارم، حالا بعد این کانکشن رو درست میکنم. من میام توی این کلیک اینجا که اینجا کلیک هست این کداشو به این شکل تغییر میدم. به جای اینکه بیاد اینجا کانتر مانترش رو زیاد بکنه همه رو حذف میکنم. اینجا باید اون ارتباطه صورت بگیره. اوکی، باید این هاب کانکشن درست بشه و بعد بره سمت سرور من ارتباط رو صورت بده. اول میام بلیزرم یه بار رام میکنم ببینم که اون آدرس بلیزرم چی هست. خب این آدرس بلیزر من اوکی. اینجا میزنم استرینگ سرور مساوی است با این آدرس کلاینت من. حالا میخوام این هاب رو درست بکنم. میام میگم هاب کانکشن، توی کلیک هم دارم این کد رو میزنم، مساوی است با نیو هاب کانکشن بیلدر دات
with URL میگه با چه URL وصل بشم؟ URL من سرور دیگه. اوکی. به علاوه اون کانفیگی که انجام دادیم توی سرورمون، گفتیم اینجا مپ سیگنال هاب کن توی این آدرس، درسته؟ پس باید اینم آخرش اضافه بکنم دیگه، وگرنه سمت هابم نمیره. تا اینجا اوکی. تا اینجا گفتم برو سمت سرور توی این آدرس. به سیگنال ها یه دونه اتوماسیون کانکشن هم داره، یعنی به صورت خودکار اگر قطع شد این وسط سمت کلاینت سمت سرور، اگر قطع شد این ارتباط، خودش خودکار میره دوباره وصل میکنه. من اینجا میذارم که برو اتوماتیک وصل شو اگر قطع شدی، و بعدش هم دات بیلد رو میذارم که کانکشن منو بسازه. تا اینجا کانکشن من توی آدرسی که بهش دادم ساخته شد. حالا میگم که برو ارتباطتو استارت کن، برو وصل شو به کلاینتم. یه اویت هم میذارم چون از نوع اسینک، که الان هر موقع من توی دات نت ماوی من استارتو که بزنم میره کانکشن تو اون آدرس وصل میشه، استارت میکنه و اینجا وای میسته تا استارت صورت بگیره، وای میسته تا ارتباط صورت بگیره. وقتی که صورت گرفت میگم یه دیسپلی آلرت کن، دیسپلی آلرت کن، بگو که اوکی کانکشن مثلا ساکسس. تا اینجا اوکی. یه دکمه اوکی هم اینجا بذار، اینم از نوع اویت باید باشه. بریم ببینیم ارتباط صورت میگیره یا نه. فقط برای اینکه ارتباط صورت بگیره من جفت پروژه رو رام بکنم دیگه. پس اینجا میام اینجا میگم اول پروژه بلیزور من رام بشه، این پروژه بلیزور منه، بعدش پروژه دات نت ماوی من رام بشه. اوکی. خب الان جفتش ران شد، هنوز ارتباطی صورت نگرفته. من اینو کلیک بزنم کانکشن ساکسس، الان ارتباط صورت گرفت. ولی چطور بگم به کلاینتم که از سرورم هر موقع پیام اومد برو مدیریتش کن؟ هنوز من اینجا هیچی که نگفتم. سرورم پیام میفرستم، اون تو چه مدیریتی انجام بشه؟ توی اینجا الان میخوام تعریف کنم، میخوام توی کلاینتم، الان کلاینت ماوی منه، میخوام تعریف کنم بگم هر موقع از سرور یه پیامی با این شکل اومد بیا مدیریتش کن، یه کاری رو انجام بده. اوکی. به این شکله میگی هاب کانکشنم یه دونه چیز داره به اسم آن، یعنی آن یعنی زمانی که یه پیامی از اون ور اومد، و بعدش اینجا این آکولاد کورجاست نمیدونم چه، اینو که باز کردید باید بگید که اون پیام چی با خودش میاره. الان پیام ما قراره یک هکس کد برامون بفرسته و این هکس کد ما استرینگه، پس این پیام ما یه دونه استرینگ با خودش میاره. بعدش پرانتز رو باز میکنید و یه اسمی به این پیامه میدید، مثلا change color. اینو شما دارید تعریف میکنید، این پیام change color رو شما دارید توی کلاینتتون تعریف میکنید. سرور باید این پیامو بشناسه و بدونه که چه پیامی بخواد ارسال بکنه. پس من یه پیامی درست کردم به نام change color که ورودی استرینگ میگیره. پس من اینجا یک پیامی درست کردم به نام change color که یک ورودی استرینگ میگیره، و بعدش میگم حالا که این پیامو فرستاد و ورودی استرینگ میگیره باید اکشن بزنم دیگه. ببینید من اینجا ببینید از من چی میخواد. از من یه دونه اکشن هندلر میخواد که یه ورودی استرینگ داره. اگر نمیدونید اکشن چیه توی دسکریپشن ویدیوشو میذارم. اینجا میگه حالا یه اکشنی به من بده که یک ورودی استرینگ داره. چرا استرینگ داره؟ چون من بهش گفتم پیامی که داره به این نام میاد، ببینید به نام متد نیمم داره میاد، یک ورودی استرینگ داره. میگه خب اوکی حالا که اینجوریه برو اون اکشنی که من باید فایر بکنم، من باید اجرا بکنم که ورودیش هم استرینگ رو به من بده. پس میشه یه استیار ورودی داره. اینجا هر پیامی توی این آکولاد باز و بسته من هر کدی که بزنم هر موقع سرور پیام میفرسته اینجا برای من اجرا میکنه. اوکی. گفتم حالا باید چیکار کنم؟ اینجا میگم vertical stack dot background color مساوی است با color dot get from hex. اوکی. get from hex میکنه. هکسش چیه؟ این پیامی که از طرف سرور اومد. اوکی. اما یه نکته دیگه میمونه. ببینید اینجا چه اتفاقی میفته. من گفتم که اوکی برو سیل رو عوض کن، ولی این تو ترد ما نیست. ببینید من بخوام اینجا اینجوری نشون بدم، ببینید به این شکله.
اگر این ترد اصلی من باشه، این ترد یو آی منه، اوکی، که دکمه و همه چیزم اینجا وجود داره. اوکی، وقتی شما سیگنال آ رو استارت میکنی یه دونه ترد جدید اینجا میسازه و موازی با این تردتون داره میره جلو و این با سرور در ارتباطه. این با در ارتباط دو سویه است دیگه، پیامو میگیره میفرسته بچه و تو ترد یو آی شما نیست، یعنی یو آی شما رو قفل نمیکنه. شما همزمان که چیزتون رو استارت کردید، هاب کانکشن یا سیگنالتون رو استارت کردید، یو آی شما قفل نمیشه، برنامه‌تون داره کار میکنه. اینم هست وقتی پیام از طرف سرور میاد سمت سیگنال آر شما، کدی که شما توی سیگنال آر میزنی، یعنی کدی که شما اینجا میزنی، اینجا کدی که اینجا میزنی داره توی این ترد اجرا میشه، تو این ترد داره اجرا میشه، نه توی این ترد. برای همین شما وقتی میخوای یک کدی رو بزنی که یو آی شما رو داره درگیر میکنه، یعنی این ترد شما رو داره درگیر میکنه، به این شکل اگر بزنی خطا میخوری. چرا خطا میخوری؟ چون داری کدی رو میزنی که توی یو آی دیگه است، داری کنترلری رو میخوای تغییر بدی. این ورتیکال استک من تو کنترل یو آی منه، نه تو کنترل سیگنال. برای همین به خطا میخوری. برای اینکه این خطا رو جلوشو بگیری دو تا راه داری. یا بگین که main thread dot اینو دقیقاً مایکروسافت برای همین گذاشته، برای اینکه شما از تردهای غیر از ترد اصلی یا یو آیتون میخواید کدی رو توی تردتون اجرا بکنید. من اینجا چون میخوام ورتیکال استک و کدش رو تغییر بدم و به ورتیکال استک من کجا قرار داره؟ توی مین ترد من قرار داره، توی یو آی ترد من قرار داره و توی تردی که توسط هاب کانکشن ایجاد شده نمیتونم تغییرش بدم، باید از این طریق انجام بدم. یعنی میگم اینجا برو توی مین ترد من این کدو بزن، بعد اینجا از من یه اکشن میخواد، اینجوری به این صورت الان اوکی، الان کد ما اوکی، که البته اینم از نوع اسینک باید باشه، اویت باید باشه، چون اسینک دیگه. نه ببین نسخه اسینک. پس اینجا گفتم آقا سیگنال شما پیامو گرفتی تو ترد خودت، ولی چون میخوام ورتیکال استکی که توی مین ترد من یا یو آی ترد من وجود داره رو مقدارشو تغییر بدم، برو این تیکه کد منو توی یو آی ترد یا مین تردم بزن. تا اینجا اوکی، این جواب میده، اوکی جواب میده. راه دیگه چیه؟ راه عمومی ترش. الان شما مین ترد رو مثلا الان چون ماوی هستیم میشناسه، ولی اگر مثلا تو WPF باشیم یا مثلا تو وین فرم باشیم مین ترد رو نمیشناسه. اونجا باید چیکار بکنیم؟ راه عمومی ترش اینه، بگیم دیسپچر دات دیسپچ یا دیسپچ اسینک. اینم دقیقا همون کارو میکنه. این راه عمومی تره، یعنی این راهو شما تو ویندوز فرم هم میتونید انجام بدید. اینو تو ویندوز فرم WPF یا هر چیز دیگه میتونید انجام بدید. اینو فقط تو ماوی جفتش یکیه و یک کار انجام میده. من حالا چون تو ماوی هستم اینو انجام میدم. اینم یه نکته. پس ترد سیگنالارتون از مین تردتون جداست، اینو حواستون باشه توی کد. من گفتم به محض اینکه پیام چنج کالر رو با مضمون با پارامتر استرینگ گرفتی، برو این کد رو برای من اجرا کن. تا اینجا اوکی و بعدش استارت کردم. وقتی که استارت شد تا اینجا وصل میشه. تا اینجا حالا چطور سمت سرور این پیامو به کلاینت بفرستیم؟ میریم سمت سرورمون. ما الان نیاز داریم به این توی ایندکسمون به اون هابمون دسترسی داشته باشیم. ما یه هاب اینجا داشتیم دیگه، یه هاب اینجا داشتیم. حالا میخوایم توی پیج ایندکسمون به این هاب دسترسی داشته باشیم. چطور این کار رو انجام بدیم؟ توی بلیزر یه سرویسی وجود داره به نام iHub Context. iHub Context کارش چیه؟ کارش اینه که هابایی که درست کردید و بهتون اینستنسش میده که بتونید باهاش کار بکنید. چون گفتم تمام ارتباط هایی که توی سیگنال وجود داره از طریق هاب انجام میشه. پس من اگر بخوام توی این پیج پیامی به کلاینت بفرستم، باید از طریق اون هاب این کار انجام بدم. پس همیشه به هاب توی این پیجم نیاز دارم. هابم چی بود؟ My Signal R. اسمش هم هر چی دوست دارید بذارید. اسمش رو میذارم مثلا هاب کانتکست. اینجکت فراموش نشه. اگر نمیدونید اینجکت چیه، ویدیوی دیپندنس اینجکشن رو توی دسکریپشن میذارم ببینید. تا اینجا اوکی. الان من تو پیج ایندکسم دسترسی به اون هاب دارم. حالا چطور میتونم در واقع وقتی که رنگ عوض میشه این پیامو سریع به صورت ریل تایم سمت کلاینتم بفرستم؟ از طریق پروپرتی. من این پروپرتی رو میام تبدیلش میکنم به یه دونه پروپرتی کامل. یه فیلد بود تبدیلش کردم به یه ببینید یه پروپرتی برای من ساخت. وقتی تبدیلش کردم ستش رو میام میگم حالت بلاکی بکن.
تا اینجا اوکی. وقتی بلابی کرد، وقتی مقدارش ست شد، پیام این شکلی ارسال میشه از طریق سرور به کلاینت. میام هابمو میگیرم، هاب کانتکستم، اوکی. دات، الان یه چیزی دارم به نام کلاینتس، یعنی همه کلاینت هایی که به من وصلن، به من سرور وصلن. دات send all داره، ببینید دات all داره، میگه همه کلاینت ها رو به من بده. کلاینتس دات all، همه کلاینت ها. یه چیزی داره به اسم send async، بفرست به چیو بفرست. توی سندش ببینید اینجا، من یه پارامتر بذارم، ببینید اینجا توی سند میگه اون متدی که قراره من پیامو براش بفرستم و پارامتری که قراره با این مسیج براش بفرستم. این متد نامی که میخواد در واقع چیه؟ همین متد نام است که ما اینجا تعریف کردیم، چنج کالر، یعنی به تمام کلاینت هایی که برای چنج کالر تعریف شده میاد و پیام استرینگی رو ارسال میکنه. پس اسم پیام ما چیه؟ change color، یا متد نیممون change color. و بعدش میگه اون پیام بفرست. ببینید اینجا، ببینید یک داره، 2 3 4 5، همینجوری شما، یعنی قابلیت اینو داره که شما 10 تا پارامتر هم همزمان بفرستید، ولی اون متد ما چون تعریف شده که یه پارامتر بگیره باید یه پارامتر بفرستید. پارامتر ما چیه؟ selected color. خب اینم باید استرینگی باشه دیگه. من اینجا چیز کردم به این شکل change color. الان من پیامم رو ارسال کردم. البته تو دنیای واقعی این کار اشتباهه دیگه. شما دارید ریل تایم چیزی رو میفرستید تو تحت شبکه و اینا، ببینید چه فشاری به سرورتون، به کلاینتتون داره میاد دیگه. ولی میخوایم قدرت سیگنال ها رو اینجا به شما نشون بدیم. این اسینک که باید اویت بخوره، ولی چون تو پروپرتی هستیم نمیتونیم این کار رو انجام بدیم، پس اویتش هم نمیذاریم. خب بریم توی بایندینگش ببینیم به چی بایند شده. به selected color. درسته. الان من جفتش رو دوباره ران میکنم. خب این دات نت ماوی، اینم ببینید تا وقتی که هنوز هیچ اتفاقی نمیفته. چرا؟ چون هنوز هیچ ارتباطی صورت نگرفته. تا زمانی که کلاینت با سرور ارتباط برقرار نکنه هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته دیگه، درسته؟ پس من اول اینو میزنم که ارتباط صورت بگیره. الان ارتباط صورت گرفت. حالا نگاه بکنید، به صورت کاملا ریل تایم داره از طرف سرور به کلاینت اتفاق میفته. دقت کنید، ببینید چقدر اصلا قابل مقایسه نیست با API. داره از سمت سرور به کلاینت یک پیامی به صورت ریل تایم ارسال میشه و کلاینت هم به صورت ریل تایم داره پاسخ میده. میبینید من رنگشو ببینید. خب این سناریوی سرور به کلاینت. حالا میریم سراغ سناریوی کلاینت به سرور. من میخوام سمت کلاینت یه استرینگی رو کاربر تایپ بکنه هرچی، و وقتی دکمه سندو زد این پیام بیاد سمت سرور و بشینه روی صفحه ایندکس من. چطور این کارو بکنم؟ خب الان در واقع میخوام توی سرور پیامو از کلاینت ها بگیرم دیگه، درسته؟ من توی هابم هیچ کاری انجام ندادم، هیچ کدی نزدم، درسته؟ سمت ایندکس هم دادم. الان وقتشه که توی هابم بیام کد بزنم. چرا؟ چون قراره پیام ها از کلاینت گرفته بشه. از کلاینت ها قراره پیام بفرستن سمت هاب من. حالا هاب من باید این پیامو بگیره. حالا باید چیکار کنم؟ یه متد بعد بزنم پابلیک باشه. چرا پابلیک باشه؟ چون کلاینت ها باید بتونن صداش بکنن. async تاسک هم که رو شاخشه، اسمشو میذارم مثلا get message. ورودیش یه پیام استرینگیه دیگه. اوکی، استرینگی. اسمش هم اینجا میذارم مسیج. این پیام قراره، این متد رو قراره کلاینت ها صدا بکنن و پیام خودشون رو بفرستن توی این متد. اینجا باید چی کار بکنه؟ اینجا باید این پیام توی پیج من نمایش داده بشه. ما توی هابمون که دسترسی به پیجمون نداریم. باید چی کار بکنیم؟ توی هاب هامون ما قابلیت dependency injection داریم. فکر کنم فهمیدید قضیه چه دیگه. میام توی پروژه سیگنال آرم یه دونه سرویس سینگلتون درست میکنم به اسم My Service Singleton. اوکی، اینجا یه دونه لیست میذارم، یه پروپرتی میذارم، پروپرتی لیست استرینگی به اسم
استرینگی به اسم لیست، استرینگی به اسم چی میذارم؟ لیست مسیج. اوکی. قراره هم ایندکسم هم هابم این دوتا اینو اینجکت بکنه و در نتیجه این میذاره اون ور میداره، این میذاره اون ور میداره. اوکی. یه دونه متد هم میذارم، یه ایونت میذارم، چون پیج ایندکس من باید هر سری این پیام اومد خودش رو رفرش کنه دیگه، باید بدونه که کی خودش رو رفرش بکنه. پس در نتیجه یه دونه ایونت میذارم، ایونت هندلر به اسم on change. اوکی. بعد یه متد میذارم، متد public void add message، مسیجم اونجا میگیرم. وقتی که اینجا مسیج زد میگه لیست مسیج دات اد میکنه، توی این لیستم اد میکنم اون مسیج رو و بعدش این ایونت رو فایر میکنم. دات اینوک. اگر نمیدونید ایونت چیه توی دسکریپشن ویدیو ایونت رو ببینید. هر مسیج رو میذارم و اینو فایر میکنم. تا اینجا اوکی، فکر نمی کنم تا اینجا مشکلی باشه. حالا توی سیگنال آرم میخوام این اول این مسیج رو اول این سرویس رو من برم رجیسترش بکنم. چطور سرویس رو رجیستر میکردیم؟ خیلی ساده بود. builder.service.add singleton. سینگلتون مسیج من چیه؟ my service singleton. تا اینجا اوکی، الان رجیستر شد. حالا میرم توی هابم میخوام اینو اینجکتش بکنم و بگیرمش. من گفتم توی کلاس هامون چطور میتونیم اینجکت انجام بدیم؟ از طریق کانستراکتور. میشه my سرویس سینگلتون به نام سرویس سینگلتون. میگم برو یه کانستراکتور برای من بساز که اینو ورودی بگیره. خودش رفت ساخت و اونو ورودی گرفت. الان من اینجکتش رو انجام دادم. حالا هر موقع get مسیج از طرف کلاینت ها صدا زده شد، این میاد توی این سرویس اد میکنه مسیج رو. وقتی اد میکنه میره ایونتش هم فایر میشه دیگه، هم اد میکنه هم ایونتش فایر میشه. حالا میریم توی بلیزورمون، توی پیج ایندکسمون. پیج ایندکسم اینجاست. اوکی. میرم سرویس همو چیز میکنم دیگه. my singleton service باید پروپرتی باشه. پروپرتی my singleton service به نام my singleton service. اینجکت فراموش نشه. بعد میگم که override on initialize async. اگر نمیدونید initialize async چیه، ویدیو لایف سایکل کامپوننت ها رو ببینید، توی دسکریپشن میذارم. اینجا میگم که my service dot eventش هر موقع فایر شد او ای. اگر نمیدونید این اکشن چی هست، ویدیو فانکشن و اکشن رو توی دسکریپشن میذارم ببینید. هر موقع این اتفاق افتاد بیا اینوک کن. چی رو اینوک کن؟ استیت هست چین، یعنی بیا کامپوننت ایندکس همون یک بار دیگه مقدارش رو بروز کن یا رفرش کن. اوکی. حالا میرم توی پیج ایندکسم، بر اساس این لیست مسیجی که توی ما سرویس هم هست یه دونه یه ویو میزنم دیگه که نشون داده بشه چه اتفاقی افتاده. من اینجا یه دونه HR میذارم، این ویلکام هم پاک میکنیم. اینجا یه دونه دیو میذارم، کلاس مثلا نمیخواد، یه گیو میذاریم. بعد اینجا یه دونه لوپ میزنیم for each var string in my var str in my service dot list message. اوکی. بعدش میگیم توی هر مسیج یه دونه اسپن درست کن، str رو بذار توش و بعدش هم یه دونه بیار بزن تنگش که بره خط بعدی. اوکی. بعد توی این مای سرویس هم من میرم اینو یه نیو میکنم که به نال اکسپشن نخوریم دیگه، لیست خالی داشته باشیم و بعدش اد بشه، اضافه بشه. پس سمت کلاینت هم قرار شد پیام بفرسته. کی پیام بفرسته؟ وقتی که روی مسیجی یه چیزی رو تایپ کرد باشه. سمت کلاینت من هنوز هیچ چیزی ندارم جای تایپ. میام زیر این دکمه
یه دونه چیز میذارم، یه دونه انتری میذارم که اینجا کاربر بتونه مقدارش رو وارد بکنه. نیمش هم میذارم x دات نیمش هم میذارم مثلا انتری. یه دونه دکمه میذارم، تکست باکسش هم میذارم مثلا send. یه دونه نیم هم برای این میزنم، x نیمش هم میذارم btn send. بعد توی ایونت کلیکش میگم یه دونه برای من ایونت بساز. میاد چیکار میکنه؟ الان هاب کانکشن ما اینجا داریم دیگه. هاب کانکشنی که توی کانکت قبلا کانکت شده، الان من این هاب کانکشن رو دارم. میخوام یک پیامی به نام سیگنال دارم کو، پیامی به نام get مسیج رو کال بکنم و مسیج توش بفرستم دیگه. ببینید چقدر ساده هست. میگم هاب کانکشن دات send async، به همین راحتی. حالا میگه اسم متدی که سمت سرور هست رو بهم بده. متدی که سمت سرور هست، متد سمت سرورمون چی بود؟ اینه، get message. پس میشه اسمش get message. و مثل حالا میگه پارامتراشو به من بده. ببینید دقیقاً این همون حالتی که هست. ببینید چند تا پارامتر میتونه بگیره. فکر کنم تا 10 تا پارامتر بشه. من الان اوورراید دیگه شو ببینید چی باید بفرسته. entry dot text رو قرار بفرسته دیگه، از نوع ایویت. اوکی، پس سرور رو ست کردم که بگیره. کجا ستش کردم؟ توی هاب. و کلاینت رو ست کردم توی دکمه سند کنه، همون پیامی که توی هابم وجود داره. میریم تستش میکنیم. خب کلاینتمونم اینجا بالاه. خب من اول کانکت ارتباط انجام شد. اول رنگ رو تغییر میدم. ببینید رنگ داره تغییر میکنه. خب این انتری منه. اوکی، این انتری من الان می نویسم hello from client. اوکی، سند رو میزنم. ببینید اینجا نشست، منتها str نشست. چرا؟ یه جای کارمون ایراد داره. تو بخش هابمون قطعا اد مسیج، اینجا اد مسیج رو میگیره اد میکنه. اینجا میاد مسیج رو میگیره اد میکنه. خب توی ایندکس اون قاعدتا str نیست دیگه، اینجا اد ساین str. من str استاتیک گذاشتم، اد ساین str. ببخشید. خب اینو من کوچولو کنم. بیایم اینجا، ارتباط انجام میشه، کانکشن اوکی. بعد میایم اینجا تغییر میدیم. ببینید تغییر میکنه به صورت ریل تایم. و اینجا میزنم hello from client send. ببینید hello from client. 1000 تا چیز هم اینجا بزنید سری میفرسته. ببینید 2 3. ببینید همینجوری داره اینجا برای ما اضافه میکنه. سیگنال ها رو بچه‌ها خیلی خفن و راحت، حتما تمرین کنید. ببینید چقدر جالب هست. خب میریم سناریوی سوم، یعنی از کلاینت به کلاینت. اوکی، من اینجا ببینید یه ماهی داشتیم که الان روش کار کردیم. یه دونم WPF اینجا من درست کردم. این WPF منه. من WPF هم اول رام میکنم ببینیم چه توش چی هست. این WPF منه. یه چیزی داره اینجا، یه گریدی داره، یه کانکت اینجا داره و یه دونه چیز اینجا اجرا میشه. خب میریم کداشو نگاه میکنیم. من اینو قبلش زدم که وقت شما گرفته نشه. میاد به اون آدرس به مای هاب بس میشه. خب این اشتباهه، باید بریم توی پروگراممون ببینیم که به کجا باید بس بشه. به سیگنال آر باید بس بشه. پس سنشه میایم اینجا اینو میکنیم بس شو به سیگنال آر. بعد اینکه دیگه به کجا بس میشد؟ در اصل باید به این بس شه دیگه. این هم سرورمونه تا اینجا. پس میاد به این وصل میشه. فکر کنم اینش اوکیه. نه اوکی نیست. پس میاد به این وصل میشه. توی چنج کالر بود اونور بچه‌ها. اول کالرشو درست میکنیم. چنج کالر، بله این برم چنج کالره، این برم چنج کالره. اوکی، منتها توی WPF تقریبا یه ذره فرق میکنه دیگه. به این شکله، ذره قدیمی طوره، برای همین زیاد چیز میکنیم. حالا به این شکل، یعنی میگم گرید و بک‌گراندش رو عوض کن توی این چنج کالر کانکتد. خب میریم ببینیم WPF همون ران میشه یا نه. من میام دوباره توی سولوشن این سری میگم سیگنال آر رو ران کن.
میگم این سری هر سه تاشو ران کن دیگه. الان من دو تا کلاینت دارم و یه سرور. اینو ران میکنم. این WPF هم، این سرورم، اینم ماوی. الان من سه تا اپلیکیشن دارم که همزمان اجرا میشه. یه دونه سرور و دو تا کلاینت. یه داره باگ داره، چرا اینجوری میکنه؟ خب اوکی، من کانکت رو میزنم. WPF هم کانکت شد. ماوی کانکت شد. میریم رنگ رو عوض میکنیم. وقتی رنگ رو عوض میکنیم هر دوتاش باید تغییر کنه. ببینید این قدرت سیگنال آره از سرور داره همزمان به دوتا کلاینتمون دستور میده. ببینید اوکی، پس الان میدونم که ارتباط WPF هم اوکی. میریم سراغ سند مسیج. پیامی که باید بفرسته این نیست. پیامی که باید بفرسته میریم توی سیگنال رو، باید گت مسیج. پس میریم اینجا میگیم پیام گت مسیج رو برو سند کن و مقدار رو بفرست. دوباره تست میکنیم ببینیم پیام سندش هم اوکی هست یا نه. خب فعلا و ماوی کاری نداریم. ماوی برو پایین. خب یه کانکت اینجا میگم سلام from WPF. بله ببینید اینجا اومد. پس سند مسیج WPF هم تا اینجا اوکی کار میکنه. الان من میخوام از WPF بفرستم به ماوی یا از ماوی بفرستم به WPF. یعنی سیگنال آره من داره به عنوان یک واسط عمل میکنه، به عنوان یک هاب داره عمل میکنه. واقعا دیگه یک هاب واقعا. خب میایم چیکار میکنیم؟ میگیم که توی مای سیگنالار گت مسیج اد میکنه توی هابم. هابم خب همینجاست. اینجا گفتم اد مسیج کن. خب میگم اد مسیج کن برو اونجا. اوکی، یعنی روی ایندکس هم داره تاثیرشو میذاره. اینجا میتونم همزمان به کلاینت های دیگه هم دستور بدم. توی هابم، توی متدم که دارم انجام میدم، همزمان میخوام به کلاینت های دیگه هم دستور بدم. چطور؟ به این شکل. شما وقتی توی هابتون هستید و از هاب، از کلاس هاب ارث‌بری کردید، یه چیزی برای شما میشناسه به نام clients.all.send. همون کاری که اونور کردیم. این مسیج رو میگم حالا برو به تمام کلاینت ها هم بفرست. درسته؟ تو میری تو ایندکس هم نشون میدی از این متد، برو به کلاینت های دیگه هم بفرست. منتها سند مسیج اسم مسیجش هم اینجا باید بگیم دیگه. بگیم تو کلاینت ها به چه نامی هست. توی کلاینت WPF من یه دونه چیز گذاشتم. توی WPF این WPF توی اینجا من یه تکست بلاک گذاشتم به اسم تکست بلاک. اوکی، میخوام اینجا اون تکست رو نشون بدم. الان من توی WPF هستم. اینجا میگم که ببینید اینجا ما یه دونه پیام گذاشتیم به نام چنج کال. حالا یه پیام برای تکست هم میخوایم بذاریم. ما الان توی کلاینت WPF هستیم. اوکی، میشه هاب کانکشن دات آن. ورودیمون چیه؟ استرینگ. اسم متدی که میخوایم تعریف کنیم چیه؟ به اسم get message. حالا اکشنش رو باید بزنیم str. چون میخوام یک مقدار رو توی مین یو آیم، مین تردم میخوام تغییر بدم. الان توی ترد هابم هستم. گفتم باید توی WPF ببینید دیگه توی WPF مین ترد ما اینجا نداریم که بخوایم استفاده کنیم مثل ماوی. پس میشه dispatcher دات اینوک داره. دیسپچ اگر نداشت اینوک بزنید. اینوک اسینکش رو میزنم. یه اکشن از من میخواد. چون اینوک اسینک اویت فراموش نشه. حالا میگم چیکار کن؟ تکست یا txt بلاک دات تکست. هرچی میگم توش بود برو str رو بهش اضافه کن. یه دونه environment نیو لاین هم بزن. یعنی هرچی بود اضافه کن بیا خط بعدی، هرچی بود اضافه کن بیا خط بعدی. پس پیام get message رو باید از هاب سرورم بفرستم سمت کلاینت. اسم پیامم هم get message. الان این پیام get message هم توی WPF هم تعریف شده ولی توی ماوی من تعریف نشده. هیچ اشکالی نداره، یعنی اروری نمیده. اون کلاینتی که براش تعریف شده کارو انجام میده، اون کلاینتی که براش تعریف نشده کارو انجام نمیده. خب من پس الان میام ماوی من اول کانکتش رو انجام میدم.
اوکی. WPF هم کانکتش رو انجام میدم. اوکی. حالا رنگ رو تغییر میدیم ببینیم اوکیه. بله اوکیه. چقدر زیبا. حالا میخوام پیام بفرستم. میگم from Maui. اوکی. from Maui رو میاد میفرسته. هم توی ایندکس هم نشونش میده و هم باید اینجا نشونش بده دیگه، چون اینجا تعریف کردم نشون بده. send. ببینید هم توی ایندکس هم نشون داد چون توی سرور تعریف کردم و هم توی کلاینت هم. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی.